الشام توی با فریاد ما برس آقا وزیر الشام توی با فریاد ما برس که گشته ایم همه قرزان یا عباس ای حسین من خدایا حسین من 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 سبت مصطفی سبت مصطفى ببین سرز تنجلا آمد بیمار ببین بین خیمه ها آمد بیمار ببین بین خیمه ها ای حسین من ای حسین من خدایا حسین من ای حسین من اکبرم چی شد علی اصغرم چی شد اکبرم چی شد علی اصغرم چی شد قاسم و عباس و جعفرم چی شد قاسم و عباس و جعفرم چی شد ای حسین من ای حسین من خدایا ای حسین